سلام عزیزان، وقت بخیر. امین عظیمی هستم. تو این ویدیو قرار بریم سراغ نصب اولین وبسایت وردپرسیمون. شاید الان اگه تو گوگل هم سرچ کنید روش نصب وردپرس، تو 7 مرحله بیاد برای شما توضیح بده که شما چطوری میتونید یک سایت وردپرسی رو راه بندازید. به صورت کلی چالش خاصی تو نصب وردپرس وجود نداره. پس قرار تو این ویدیو ما چیکار کنیم؟ قرار تو این ویدیو ما بیایم راجع به جزئیات صحبت کنیم. قرار همین 7 مرحله رو ما بیایم بازش کنیم و خب اطلاعات بیشتر رو راجع بهش یاد بگیریم. تو بلند مدت دونستن جزئیات بیشتر و اطلاعات بیشتر راجع به وردپرس باعث میشه که ما دست بالا رو داشته باشیم. خب میریم سراغ وردپرس. تو گوگل سرچ میکنیم وردپرس. اولین تعریفی که برای وردپرس برای ما میاد everything you need to build your website. هر چیزی که شما برای ساخت سایتتون نیاز دارین میشه وردپرس. آیا تعریفی درستیه؟ هر چیزی که برای ساخت وبسایت نیاز دارین میشه وردپرس؟ بله. با وردپرس شما میتونین هر سایت با هر امکاناتی رو بسازین. شاید بهینه‌ترین حالت ممکن نباشه، ولی بهترین تصمیم خیلی اوقات. چرا؟ چون خیلی اوقات مهمه که شما بتونید تو کمترین زمان و با کمترین هزینه یک وبسایت رو راه اندازی کنید. با وردپرس این کار رو میشه انجام داد. وردپرس اصطلاحاً اوپن سورس. اوپن سورس یعنی اینکه رایگانه و سورسش تو اینترنت وجود داره. اوپن سورس بودنش باعث شده که خب رشد کنه، همینجور که اندروید هم اوپن سورس بود و رشد کرده. دائما داره برای وردپرس خب پلاگین اضافه میشه. پلاگین چیه؟ پلاگین یک سری نرم افزارهای جانبی وردپرسه. یعنی وردپرس رو خودش این نرم افزار در نظر بگیرین، پلاگین همینجور که از اسمش مشخصه پلاگ این، یعنی وصل میشه به وردپرس. سایتمون میاد قابلیت اضافه میکنه به سایت فعلی ما. تو بهترین حالت یک سایت وردپرس رو تو اون لحظه اولی که راه میندازین میشه یک سایت وبلاگی، یعنی یک سایتی که داخل شما فقط میتونین بیان مقالاتتون رو بذارین یا نوشته‌هاتون رو بذارین. حالا چطوری از این سایت وبلاگی ساده ما میتونیم بیایم مثلا سایت فروشگاهی بکشیم بیرون، در صورتی که بیایم پلاگین مربوط به فروشگاهی رو نصب کنیم؟ چطوری ما میتونیم از این سایت سادهمون بیایم یک سایت 2 زبانه بکشیم بیرون یا سایت 5 زبانه بکشیم بیرون، در صورتی که بیایم پلاگین مربوط به چند زبانه بودن رو براش نصب کنیم؟ پس با پلاگین ما میایم قابلیت اضافه میکنیم به وبسایت وردپرسمون. برنامه‌نویسای خیلی زیاد وجود دارن که دائما میان پلاگین مینویسن، یعنی جوری که هر قابلیتی که شما تو ذهنتون بیاد میشه گفت 100% حداقل یک پلاگین براش وجود داره و این باعث رشد وردپرس شده. اینکه شما بیان یک سایت فرضاً فروشگاهی رو توی یک سال با یک تیم مثلا 4-5 نفره بیان راه بندازین، یا بیاین همون سایت فروشگاهی رو میتونین با وردپرس تو کمتر از یک ماه با یک نفر نیرو میتونین این راه بندازین. خب برای خیلی از شرکت‌ها ممکنه این موضوع حیاتی باشه. پس خیلی اوقات وردپرس میشه اون بهترین تصمیم ما و بازار کار خوبی هم داره. حالا درصد دقیقش رو نمیدونم، ولی خب میشه گفت 80% وبسایتایی که وجود داره وردپرسیه. خیلی از شرکت‌ها بودن یک وبسایت براش کافیه، به خاطر همین نمیرن سراغ وبسایت‌های اختصاصی. حالا وبسایت اختصاصی منظور اینه که یک سایتی که برنامه‌نویس مخصوص خود کاربر بیاد کد نویسی کنه و از وردپرس که خب خیلی از مراحل رو رفته استفاده نکنه، اونو میگن سایت اختصاصی. خیلی ها میان سراغ وردپرس. برای راه اندازی یک وبسایت وردپرسی خب نرم افزار وردپرس، حالا نرم افزار شاید کلمه مناسب نباشه ولی خب فعلا استفاده میکنم، نرم افزار وردپرس با استفاده از زبان برنامه‌نویسی PHP، زبان برنامه‌نویسی تحت وب PHP نوشته شده. زبان PHP میشه گفت پرکاربردترین زبان برنامه‌نویسی تحت وب. یک سایت وردپرسی رو ما بخوایم راه بندازیم 2 روش وجود داره. اینی که بیایم روی سرور یا هاست وبسایتمون رو راه بندازیم که اصطلاحاً بهش میگیم آنلاین، یا ممکنه ما تو مرحله یادگیریم یا تو مرحله فنیم، یعنی هنوز سایت ما آماده نشده که آنلاین بشه، که اصطلاحاً به این روش باز میگن روش لوکال هاست یا روش آفلاین. هاست لوکال یعنی محلی، یعنی همین کامپیوتر که الان شما اینجا میبینین. یعنی شما سایتی رو میخواین راه بندازین که فقط تو کامپیوتر خودتون در دسترس برای شما، مثل سرور نیست که از هر جای دنیا شما بهش دسترسی داشته باشید. خب طبیعتاً بهترین گزینه برای شروع
راه اندازی یک وبسایت به صورت لوکال هست. به صورت لوکال یعنی اینکه تو کامپیوتر خودمون بیایم این سایت رو راه بندازیم. تو کامپیوتر خودمون یعنی همین سیستم ویندوز یا مک اگه دارین، اگه بخوایم وبسایت رو راه بندازیم یک سری پیش نیازایی وجود داره. پیش نیازش چیه؟ اینه که سرور یک سری قابلیت داره میده که ما سایتمون رو روش میتونیم راه بندازیم. اون قابلیت ها رو تو حالت لوکالمون هم داشته باشیم. سرور چه قابلیت هایی به ما میده؟ سرور قابلیت دیتابیس میده، یعنی شما میتونید برای سایتتون دیتابیس داشته باشین. داخل دیتابیس شما میتونید اطلاعات رو به صورت دائمی بیان ذخیره کنین. شما سایت دیجیکالا رو در نظر بگیرید، اگه 10 سال قبل رفته باشین و یه خرید انجام داده باشین، خب الان هم برین داخل پروفایلتون لاگین کنید، هنوز گزارش خرید اون موقع رو میبینین. یا اینستاگرام رو در نظر بگیرین، شما ممکنه مثلا 10 سال قبل اومده باشین یک پست گذاشته باشین یا یک پستی رو لایک کرده باشین. لایک شما یا پست شما هنوز هم وجود داره. چرا؟ چون اون اطلاعات اومده داخل دیتابیس سیو شده و به خاطر همین به صورت دائمی ذخیره شده و تا موقعی که اون سایت یا سرویس در دسترس باشه اطلاعات شما هم اونجا در دسترس. یکی از قابلیت‌هایی که سرور به ما میده داشتن دیتابیس. قابلیت بعدی که سرور به ما میده، حالا سروری که ما میگیم سرور لینوکس منظورمونه، سیستم عامل لینوکس. حالا اینجا داریم ویندوز داریم که به صورت لوکال قرار ویندوز استفاده کنیم، ولی اون سروری که ما سایت رو نهایتاً میایم برای اینکه در دسترس عموم باشه داخلش آپلود میکنیم، سیستم عاملش لینوکس. قابلیت بعدی که به ما میده سرور اجرای دستورات PHP. خب وردپرس یعنی چی؟ وردپرس یعنی کلی فایل که داخلش کدهای PHP نوشته شده. پس کدهای PHP رو ما باید بتونیم اجرا کنیم. پس رو سیستممون نیاز داریم که کدهای PHP اجرا بشه. حالا این دو تا از قابلیتایی بود که خب سرور داره و قابلیت‌های دیگه هم هست که زوده باز راجعش صحبت می‌کنیم. برای اینکه این قابلیت‌ها رو ما داشته باشیم نیاز داریم یک شبیه ساز سرور داشته باشیم. یعنی یک نسخه خیلی کوچولوی سرور رو قرار داخل ویندوزمون ما داشته باشیم. یک سری نرم افزارهایی هست که این شبیه سازی رو برای ما انجام میده. زمپ، ومپ، یا اگه مک استفاده میکنید ممپ. اینا یک سری نرم افزارهاییه که وقتی شما نصبشون میکنید یک محیط سروری رو داخل کامپیوتر برای ما راه اندازی میکنه. یعنی یک محیطی رو برای ما راه اندازی میکنه که ما بتونیم توش هم دیتابیس داشته باشیم، هم دستورات PHP رو اجرا کنیم، هم سرویس آپاچی. مثلا سرویس آپاچی که اصطلاحاً بهش وب سرور هم میگن، کمک میکنه که ما بتونیم آدرس ها رو ایجاد کنیم، آدرس ها رو اجرا کنیم. برای مثال شما تو سیستمتون بزنید mywebsite.dev و این بیاد سایت شما رو بالا بیاره. این قابلیتی که آپاچی میده. زمپ یا ومپ، یا مثلا البته ومپ با یک پی نوشته میشه، زمپ با 2 تا پی. زمپ، ومپ، ممپ، اینا این قابلیت ها رو به ما میده. حداقل این 3 تا قابلیت رو ما میایم یکی از اینا رو نصب میکنیم و خب میریم سراغ راه اندازی سایت وردپرسیمون. پس برای داشتن وبسایت وردپرسی یکی از اینا رو نیاز ما نصب کنیم. ومپ محیط اون رابط کاربریش خیلی راحت تره، به خاطر همین ما میریم سراغ نرم افزار ومپ. تو گوگل هم اگه سرچ کنید دانلود ومپ، خب اول از همه که سایت سافت 98 میاد و وبسایت خود ومپ سرور هم برای ما میاد. هم میتونیم از خود سایت ومپ سرور دانلودش کنیم، هم میتونیم بیایم از سایت سافت 98 که خب خیلی کار رو راحت تر کرده بیایم دانلودش کنیم. اینجا ومپ سرور رو ببینید چی گفته A Windows Web Development Environment، یک محیط توسعه وبسایت در ویندوز. یعنی شما تو ویندوزتون میتونین بیان رو وبسایتتون کار کنید و این محیط رو ومپ سرور در اختیار ما قرار میده. همینجا زیر عنوانش هم گفته آپاچی رو به شما میدیم، مثلا PHP رو میدیم، دستورات PHP رو اجرا کنید، و MySQL نرم افزاریه که به ما قابلیت کار با دیتابیس رو میده، بهش میگیم MySQL. اینا رو در اختیار ما قرار میده.
ما میایم از بهترین گزینه اینه که خب از خود سایت صاف 98 با سرعت بهتر دانلود کنید. البته وی پی ان باید خاموش باشه. نسخه 64 بیت بر اساس اون ویندوز تو نسخه 64 بیت شما دانلود کردیم، الان اینجا وجود داره که نصبش کنیم. ومپ سرور میریم روی ستاپش دابل کلیک میکنیم. خب چون از سایت صاف 98 دانلود شده، اینجا پسوردش هم برای ما نوشته saf98.ir. پیچیدگی خاصی نصبش نداره مگر اینکه ویندوزمون قدیمی باشه. اکسپت نکست یک مسیر پیشنهاد میده، مثلا میگه کجا نصبش کنیم، تو درایو سی ومپ 64 خوبه، میگم خوبه همین آدرس. گاهی اوقات تو این مرحله ارور میده به ما. اگر ویندوزمون قدیمی باشه و آپدیت نباشه، اینجا ارور میده و یک سری پیش نیازایی رو از ما میخواد. چه پیش نیازی؟ بیاین تو سایت صاف 98 اینجا کلیک کنید رو سرچ، نت فریمورک و ویژوال سی رو بازش کنید و آخرین نسخه های دات نت فریمورک بر اساس ویندوز و ویژوال سی رو هم اینا رو نصب کنید. اصلا تو شروع کار قبل اینکه بیاین سراغ نصب ومپ اینا رو نصب کنید. اینا اون پیش نیازایی که ممکنه ومپ بابت تو نصب مشکل بخوره، حالا ومپ یا زمپ یا هر کدوم، و اگه تو شروع نصب کنید خیلی بهتره. اینجا ببینید دانلود شده از قبل و خب رو سیستم هم نصب هست. به خاطر همین مراحل نصب خیلی کوتاه شد و میشه گفت تموم شد. اتفاقی که میفته بعد از نصب ومپ، یک مسیری رو برای ما ایجاد میکنه این ومپ. چه مسیری؟ خب مسیر نصبش. مثلا ما تو درایو سی نصب کردیم پوشه ومپ 64، داخلش یک فولدر به اسم www برای ما میسازه. اینجا میشه اون محیط سرور ما، یعنی شما فایل های وبسایت رو باید بذارین داخل این. حالا ممکنه زمپ استفاده کنید. خب مسیر نصبش رو اگه ما در نظر بگیریم که مثلا درایو سی زمپ باشه، فولدر htdocs رو ایجاد میکنه و اونجا ما باید بیایم از اونجا فایل وردپرس اون رو قرار بدیم. موازی این که داره نصب میشه، ما میریم خود وردپرس رو هم دانلود میکنیم. وردپرس گفتیم یک نرم افزاره که با کدای PHP نوشته شده، پس ما این نرم افزاره رو میتونیم دانلودش کنیم. دانلود وردپرس. همیشه سعی کنین آخرین نسخه وردپرس رو دانلود کنید. یعنی اینجوری نباشه که مثلا یک نسخه رو 2 ماه قبل دانلود کردین، تو پوشه دانلودها هست و بعد برین از اون استفاده کنید، چون دائما داره آپدیت میشه. دائما وردپرس داره آپدیت میشه، پس همیشه بهتره که برین آخرین نسخه رو دانلود کنید. خب ببینید تو مراحل ومپ به ما گفته که یک مرورگر انتخاب کن. ما میتونیم نو بزنیم تا خودش پیش‌فرض مثلا مرورگر ویندوز رو بیاد استفاده کنه، یا میتونیم بریم تو محل نصب نرم افزاراتون مثلا مرورگر کروم یا فایرفاکس رو انتخاب کنید. فایرفاکس مرورگری که خودم بیشتر استفاده میکنم تو بحث کدنویسی. یک تکست ادیتور هم میگه انتخاب کنید. یکی از نرم افزارهایی که ما باش سر کار داریم، ممکنه تو آینده سر کار داشته باشیم، تکست ادیتور، ویرایشگر متن، یا کد ادیتور، ویرایشگر کد. تو پوش‌های پروگرام فایل دنبال اون نرم افزارهایی که نصب داریم میگردیم. مثلا من دنبال مایکروسافت وی اس کد میگردم، یا مثلا نوتپد پلاس پلاس. البته اینو اگه انتخابم نکنیم، خودش نوتپد ویندوز رو به صورت به عنوان کد ادیتور ما انتخاب میکنیم. شما با چند تا نرم افزار سر کار داریم؟ با مرورگرها سر کار داریم که خب میتونیم کروم یا فایرفاکس رو بیاریم نصب کنیم، و با کد ادیتورها ممکنه سر کار داشته باشیم.
که بهتره بیایم مثلا VS کد رو نصب کنیم، یک ادیتور خیلی معروف که مال شرکت مایکروسافته و ممکنه همین اولین قدم ما بشه برای ورود به دنیای کد نویسی و ومپ رو باش سر کار داریم دیگه. ومپ ما که خب نصب شد، بعد از نصب ببینید آیکون ومپ خب اجرا نکردیم، بریم اجرا کنیم. ومپ سرور 64 استارت آف سرویسز، یعنی یک ومپ مجموعه از سرویس هاست، PHP، دیتابیس و آپاچی. ببینید اینجا هم نوشته آپاچی، MySQL، اینا همه سرویس ها آماده. بعد اینکه اجرا بشه اینجا سبز میشه. اگه دیدین زرد بود، نارنجی بود یا قرمز بود، یعنی مشکلی تو اجرای اون سرویس ها وجود داره که حالا بعد اون باید بیم دیباگ کنیم ببینیم مشکلات چیه. ومپ ما راه اندازی شد، یعنی اولین پیش نیاز برای ساخت یک سایت وردپرسی رو ما انجام دادیم. دومین پیش نیاز دانلود خود فایل وردپرس بود که رفتیم از سایت وردپرس دانلودش کردیم. اینجا وجود داره. حالا با چیکار کنیم؟ حالا بیایم دیتابیسی که سایتمون بهش نیاز داره رو هم بسازیم. ما اگر بیایم داخل مرورگر بنویسیم localhost/phpMyAdmin، خب معمولا تو نسخه قدیمی تر ومپ با خود localhost/phpMyAdmin این صفحه برای ما بالا می اومد. حالا تو نسخه خب جدید ما با دقیقاً ورژن phpMyAdmin رو هم مشخص کنیم. اینجا اگه کلیک چپ کنید و بیاین رو قسمت ماریا، بیاین تو قسمت کدوم رفتیم؟ دیتابیس منیجمنت. اینجا ببینید ورژن phpMyAdmin ما رو نوشته 523. پس باید بنویسیم localhost/phpMyAdmin 523. چی هست این phpMyAdmin؟ یک رابط کاربری هست که اومده کار ما با دیتابیس رو راحت کرده. یعنی شما با یک پنل میتونین بیاین کارهای دیتابیسی رو انجام بدین. تو حالت لوکال هم یوزرنیمش روت هست، پسوردش هم خالیه. وارد یک محیطی میشیم که اینجا ما میتونیم بیایم دیتابیس بسازیم، دیتابیس رو ویرایش کنیم و به صورت کلی دیتابیس رو مدیریت کنیم. ما میایم یک دیتابیس جدید میسازیم، اسمش هم حالا چون اولین وبسایتمون هست میذاریم فرست. این تیکر رو هم اسمش میگن کالیشن. کالیشن مشخص میکنه که وبسایت ما چه نوع کاراکترایی رو تو ذخیره سازی پشتیبانی کنه. خب چون ما وبسایتمون فارسی قرار پشتیبانی کنه، میایم UTF-8 MB4 General CI رو به عنوان کالکشن انتخاب میکنیم. به صورت کلی UTF-8 General CI رو یادتون باش. این شد یک دیتابیس. قدم دوم برای قدم اول نصب وب بود، خب یک بار انجام میدیم و بعدش داریم. قدم دوم دانلود وردپرس بود. قدم سوم ساخت دیتابیس. حالا وردپرسی که دانلود کردیم رو باید ببریم تو اون محیط شبیه ساز سرورمون. محیط شبیه ساز سرور ما کجاست؟ تو درایو C، محل نصب ومپ، پوشه www. پوشه www که داخل ومپ 64 هست میشه محیط سرور ما. شما اگه تو مرورگر وقتی که ومپ اجرا هست بنویسین لوکال هاست، این کلمه لوکال هاستی که تو مرورگر میزنید شما رو میاره به این پوشه. حالا اینجا ممکنه ما یک فولدر دیگه هم داشته باشیم با عنوان مای وبسایت، وبسایت من. بخوایم به این دسترسی داشته باشیم کافیه تو مرورگر بعد از لوکال هاست بنویسیم مای وبسایت. ببینید ما رو برد داخل صفحه مای وبسایت، داخل این پوشه و ایندکس آف مای وبسایت. چون هیچ اطلاعاتی اینجا وجود نداره پس اینجا هم برای ما خالی اومده. وردپرسی که دانلود کردیم رو از حالت زیپ خارج میکنیم، میبریمش داخل پوشه مای وبسایتی که الان ساختیم. ما داخل پوشه www میایم پروژه‌مون رو میسازیم و داخلش فایل‌های وردپرس رو قرار میدیم. یک فایلی داخل وردپرس بین فایل‌های وردپرس وجود داره با عنوان wp-config sample. wp-config-sample.
این سمپل رو از داخل اسمش باید حذف کنیم. سمپل رو حذف می‌کنیم. اگر این پسوندهای PHP رو برای شما نشون نمیداد، باید دکمه پنجره رو بزنید و بنویسین فولدر آپشنز و بعد بیان سربرگ ویو تیکه های اکستنشن فور نون فایل تایپس رو وردارین. الان چون ورداشتیم نوع فایل ها رو برای ما تو اسم نشون میده. مثلا ببینید readme.html license.txt txt مشخص میکنه این یک فایل تکسته یا متنیه. HTML مشخص میکنه فایل وبه. اینا مشخص میکنه فایل PHP. یا یک فایل موزیک رو شما بیارین، پسوند MP3 که تهش میاد مشخص میکنه یک فایل صوتیه. پس ما میایم wp-config رو اسمش رو عوض میکنیم، سمپل رو از داخلش ور میداریم. حالا بیایم wp-config رو داخل یکی از نرم افزارهای ادیتور باز میکنیم، مثل نوتپد ویندوز یا مثل VS کد. خب محتویات فایل wp-config.php برای ما اینجا لود شده. اینجا یک چند تا لاین وجود داره که اطلاعات دیتابیس رو ما باید بذاریم. ببینید دیتابیس نیم هیر میگه اسم دیتابیستون رو اینجا وارد کن. دیتابیسی که ما اومدیم اینجا ساختیم اسمش رو گذاشته بودیم فرست. پس اینجا می‌نویسیم فرست. یوزرنیم و پسورد دیتابیس رو هم میگه بده. خب اون چیزی که موقع ورود به PHP ادمین استفاده کردیم، یوزر روت و پسورد خالی. یوزر روت پسورد رو هم پاک میکنیم که خالی بمونه. خب کانفیگ اولیه وبسایت وردپرسی تموم شد. حالا باید بیایم آدرس وبسایتمون رو وارد کنیم تو حالت لوکال. آدرس وبسایت خب پوشه www که به جاش کلمه لوکال هاست می‌نویسیم و پوشه مای وبسایت که اینجا نوشتیم اجرا میکنیم. اگر سیستممون به اینترنت وصل باشه که خب طبیعتاً باید به اینترنت وصل باشین، اجبار نیست ولی از این بابت اجباره که خب اینترنت اگه وصل باشه راحت میتونید سرچ کنید و سرعت یادگیری شما خیلی بالاتر میره. اگه به اینترنت وصل باشین اینجا انتخاب زبان برای شما میاد. اگرم وصل نباشین پیش‌فرض زبان انگلیسی رو برای شما انتخاب میکنه و سایت با زبان انگلیسی بالا میاد. ما چون به اینترنت وصلیم لیست زبان‌ها اومده، میایم از بینش فارسی رو انتخاب میکنیم و ادامه میزنیم. خب تو این مرحله میگه که عنوان وبسایت رو انتخاب کنید. بعداً هم میتونین تنظیمات رو عوض کنید. خب ما چون اولین وبسایت هست می‌نویسیم وبسایت اول وردپرس. میگه یک ادمین انتخاب کن، یک نام کاربری که به عنوان ادمین وبسایت شما استفاده بشه. ما همین کلمه ادمین رو می‌نویسیم به عنوان یوزر مدیر سایتمون. یک رمز عبور هم فعلا 1 2 3 میذاریم که قبول نمیکنه پسورد ضعیف. ببینید نوشته بسیار سست، یعنی این به لحاظ امنیتی خیلی ضعیفه. خب ما یک تیک تایید رمز اینجا داریم، تایید به کارگیری رمز سست. تیک رو میزنیم که به پسورد فعلا گیر نده، چون ما داریم لوکال کار میکنیم. اصلا همین که یوزرنیم و پسوردمون روت و خالی هست به لحاظ امنیتی مشکله. ولی چون لوکال هست، سیستم شخصی خودمونه و فقط خودمون به سیستم دسترسی داریم، پس بدون هیچ مشکلی با از این پسوردها و یوزرهای ضعیف داریم استفاده میکنیم. یک ایمیل هم اینجا وارد میکنیم. بهتره یک ایمیل سالم باشه. بعد یک وبسایت تو قدم اولش خیلی پیش میاد که خب دیتاهاش ممکنه واقعی نباشه. ممکنه یک سایت فروشگاهی را بندازین محصولاتش فیک باشه یا قیمتاش الکی باشه. یا ممکنه خب یک سایت شرکتی بزنید هنوز دیتاهاش کامل نباشه. وقتی سایت شما آپلود میشه و راه میفته رو سرور، گوگل میاد سایت شما رو بررسی میکنه. اصطلاحاً ایندکس میکنه. خب این کار خوبی نیست که ما هنوز سایتمون نهایی نشده و گوگل بیاد سایت ما رو ایندکس کنه. به خاطر همین سایت رو باید بیایم چیکارش کنیم؟ باید نو ایندکسش کنیم. ایندکس یا همون کراول کردن گوگل، بررسی کردن گوگل رو موقتاً باید بیایم غیر فعالش کنیم. چطوری؟ اینجا موقع نصب وردپرس میایم میگیم که از موتورهای جستجو درخواست کن تا محتوای این سایت رو بررسی نکنن. یعنی اینکه ما میخوایم فعلا سایت ما رو بررسی نکنیم تا کامل بشه. بعدن که کامل شد این تیک رو ور میداریم و سایت ما ایندکس میشه. فعلا میخوایم تو مرحله نو ایندکس باشه.
رو بررسی کردن میشه همون ایندکس کردن. تموم شد، اولین سایت وردپرسی ما راه اندازی شد. خب همینجور که گفتیم یک سایت وردپرسی تو قدم اول یک وبلاگه، یعنی سایتی که توش مقاله میتونیم بذاریم. ما اگه بیایم اینجا وارد کنیم localhost/my website، سایت ما بالا میاد. یک مطلب تستی هم اینجا برای ما گذاشته، سلام دنیا. و ما اگه بیایم ادامه همین آدرس وبسایت wp-admin بنویسیم، صفحه مدیریت هم برای ما بالا میاد. یوزرنیم ادمین، پسورد 123 که انتخاب کردیم و وارد میکنیم و ورود میزنیم. تا اینجای کار ما تونستیم یک سایت وردپرسی رو نصب کنیم و تونستیم وارد پنل مدیریتش بشیم. تو قدم بعدی میریم یه مقدار پنل مدیریت رو کار میکنیم و میریم سراغ اون عناصر اصلی یک سایت وردپرسی، یعنی تم و پلاگین. میریم نصب تم، نصب قالب که ظاهر و یک وبسایت رو مشخص میکنه رو یاد میگیریم و نصب پلاگین که تک تک امکانات یک وبسایت رو مشخص میکنه رو با هم یاد میگیریم. تا همین جای کار رو شما تمرین کنید، یعنی اینکه بیان یک سایت وردپرسی رو نصب کنید، پیش نیازاش ومپ اینجور موارد همه رو اوکی کنید. تو ویدیوی بعدی مفصل میریم راجع به این مباحث جدید کار میکنیم.